تو هم دلت میخواد که پینگ خیلی پایینی بگیری و در حین بازی اصلا لگ نشی. آره دیگه رفقا، این آموزش برای شماست. داخل این ویدیو قراره بهتون یه DNS معرفی کنم که اصلا چیت خالصه و دیگه از لگ و پینگ بالا باید خداحافظی کنید، اصلا بذاریدش کنار. سلام و درود رفقا، حالتون چطوره؟ آقا همون چیزی که داخل اینترو شنفتید و درست آقا، قراره بهتون یه DNS معرفی کنم، بهتون یه DNS بدم که اصلا آقا چیت خالص، چیت نیستان. اصلا من خودم تست کردم و خیلی از دوستانی داشتم که از این DNS استفاده میکردن و حالا سال هاست که دارن استفاده میکنن و اکانتشون بند نشده و خودم هم این DNS رو دوستم به معرفی کرده، یکی از دوستانم، که گفتم برای شما هم به اشتراک بذارم چون چند وقته دارم باشه بازی میکنم. واقعا سطح بازی از این رو به اون رو میبره. دوستان قراره بهتون یه DNSی بدم که از لگ بالا، پینگ خراب، از همه اینا خداحافظی کنید و اصلا بذاریدش کنار. اینجا هم مردم دیگه، گفتم همش که نباید کیل گرفتن رو نشون داد، بعضی وقتا هم باید مردن نشون داد. به هر حال بازی برد و باخت داره و رفقا. آره دیگه یه چیزی قراره بهتون معرفی کنم که اصلا دیگه DNS ها، رفع لگای دیگه رو اصلا بذارید کنار. این عالیه. حالا من خودم هم از این استفاده میکنم از شنگایی و حالا نه چیز مثلا سختیه، نه درد سرای بند شدن و اینا داره. آموزشش هم همزمان آموزش دانلودش روی صفحه هست و براتون تستم گرفتم که میبینید چه تغییری کردش. واقعا منی که در حال ریکوردم، دردسر کیفیت ویدیو همه اینا هست، یه پینگ خیلی مناسبی بهم میداد. حالا مشخص نیستش چون که خب ریکورد و من برای اینکه ریکورد میکنم از ویدیو و از صفحه هم برای شما، کیفیتشو بردم پایین که قشنگ بتونم داخل ادیت حجمشو جمع جور کنم. ولی خب اگه ناراضی باشید از ویدیوهای دیگه اوکیش میکنم دیگه آقا. و بچه یه سری نکات که باید راجع به این DNS بگم، یکیش اینه که اینجا هم اشتباهی کاستوم باز کردم. یکیش اینه که آقا این DNS یا حالا رفع لگ، هر چیزی که شما اسمشو میذارید، پینگتون رو پایین نمیبره. یعنی نمیتونم بگم مثلا پینگ تگ 90 بکنتش مثلا پینگ 20 مثل پینگ عربا بکنه، نمیتونم اینو بهتون بگم، ولی پینگتون رو ثابت نگه میداره. یعنی پینگ من خودم معمولا بین 40 تا 80 و بین این پینگ نگه میداره. من خودم موقع ریکورد این ویدیو پینگ 55 تا 60 رو میگرفتم که تغییری هم نکرد، ولی نگه میداشت دیگه آقا. پینگ ثابت بهتون میده که خیلی هم خوبه، باز بهتر از اینه که حالا میگم پینگم مشخص نیست اینجا چون کیفیت ریکورد خیلی پایینه و حالا از ویدیوهای بعدی اوکیش میکنم. ببخشید. کانال تلگرام هم جوین بشید، اونجا لینک نصب رو گذاشتم. خداحافظ.